مثل تعارض پزشکا میمونه. یه مریض اگه بشه 2 تا پزشک ببرن 2 جور نظر میدن، حالا این مریض چجور تشخیص بده این درسته یا اون. تکلیفش اینه که رجوع در احکام شرعی اگه اعلم در بین هست و محرزه که کی اعلمه و محرزه که اعلم و غیر اعلم اختلاف فتوا دارن در مسائلی که محل ابتلای این مقلده و فتوای غیر اعلم موافق احتیاط نیست، در اینجا در احکام باید تقلید اعلم کنه. اما در پزشکی و مهندسی و در این چیزا نه، به یه دونه از اهل خبره‌ای که ثقه هست مراجعه میکنه.